رنگین دادفر اسپنتا مشاور امنیت ملی افغانستان در دوره حامد کرزی در واکنش به مصاحبه اخیر زلمه خلیلزاد دست به افشاگری زده است. آقای اسپنتا می گوید که خودش شاهد صحنه بوده که زلمه خلیلزاد مخالفان به قدرت رسیدن اشرف غنی را تهدید می کرد. اسپنتا در تویترش نوشته است: آقای خلیلزاد، مگر شما نبودید که در منزل آقای کرزی مخالفان به قدرت رسیدن دکتر غنی از راه تقلب را تهدید کردید و خواهان برگزاری مراسم تحلیف دکتر غنی شدید. آقای اسپنتا در ادامه توییت نوشته است: شامگاه همان روز هم به دکتر عبدالله گفتید که اگر او مراسم تحلیف برگزار کند، علیه او از نیروهای آمریکایی استفاده می کنید. و فردای آن روز شما و تمام مسئولان آمریکایی در کابل در مراسم تحلیف دکتر غنی شرکت کردید. آقای غنی دست نشانده دولت و دستگاهتان بود و شما نیز از همان دیوانگان قدرت غیر قانونی هستید. تاریخ شما را به یاد خواهد داشت و ما مردم افغانستان نیز از یاد نخواهیم برد. خلیلزاد بعد از استعفا از سمت نماینده ویژه آمریکا در صلح افغانستان مصاحبه های متعدد با رسانه های امریکایی داشته است. او گفته که امریکا موافق آخرین انتخابات جنجالی ریاست جمهوری افغانستان در سال 2019 نبود. اظهارات اخیر زلمه خلیلزاد خشم امرالله صالح را نیز برانگیخته است. آقای صالح در واکنش به اظهارات اخیر زلمه خلیلزاد به وی تاخته و او را طراح یک نیرنگ بزرگ خوانده است. آقای صالح در تویت نوشته است: خلیلزاد عملاً طراح این نیرنگ بزرگ بود. او از نظر استراتژیک جمهوری را مثل یک گوسفند قربانی می‌دید که تا لحظه ذبح از آن مراقبت کرد. این مصاحبه ها بوی تعفن این شکست را از بین نمی برد. اشاره آقای صالح به مصاحبه های اخیر خلیلزاد است که در آن سیاسیون افغانستان را متهم به خودخواهی کرده و آنها را عامل شکست دولت قبلی دانسته است. آقای خلیلزاد در روز قبل از سمت خود استعفا کرد و بعد از آن در مصاحبه های مختلف رهبران پیشین دولت افغانستان را مسئول وضع کنونی این کشور دانسته است. با این حال امرالله صالح در اظهارات تازه خود با اشاره به آقای خلیلزاد و تیمش نوشته است: به جای این که مسئولیت فاجعه را بپذیرند، هنوز هم تلاش میکنند تا افغانها را به عنوان طرف مقصر معرفی کنند، بر زخمایشان نمک بزنند و از نیازها و ناامیدیشان سوء استفاده کنند. صالح در پایان اضافه کرده است: چرا یک باره کلمه شورای کویته ناپدید شد؟ شعار قبول تمام 4 مورد توافق نامه دوحه یا هیچ کدام چی شد؟